الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. قبل از هر سخنی خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون راهی برای رشد و کمال و تعالی و ترقی و توانمندی جز راه شکر راه دیگر وجود ندارد. خداوند رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمتهای خوبش. همه نعمتهای خداوند خوب هست، همه نعمتهای خداوند مفید هست، همه نعمتهای خداوند بی ضرر هست، چه مادی چه معنوی. همه نعمتهای خداوند سلامت و سعادت و توانمندی آفرین است. هدف خداوند از ایجاد نعمت برای بندگانش توانمندسازی بندگانش است. نعمت خداوند یک توان هست که به انسان توسط نعمت تزریق می شود. لئن شکرتم لأزیدنکم. اما خود نعمت منهای شکر و سپاسگزاری و قدرشناسی از خداوند یعنی بدبختی، یعنی ذلت، یعنی ضعف، یعنی خواری. ما باید از نعمتهای خداوند جهت توانمندی خودمون و در نتیجه جامعه‌ای که به اون جامعه وابسته هستیم شکر استخراج بکنیم. شکر یعنی توان، یعنی قدرت پیروز شدن، یعنی عامل رشد و تعالی. شکر نعمتت افزون کند، نه کثرت خود نعمت در پیرامون ما سبب توانمندی و رشد ما بشود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ویل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده یحسب ان ماله اخلده کلا. وای بر کسانی که جمع میکنن و میشمارن و ذخیره میکنن و انفاق نمیکنن. انفاق یعنی شکر، یعنی تعامل حسن و نیکو با نعمت خدا، با نعمت مال. و خداوند بر 1 تومن 700 تومن وعده داده. والله یضاعف لمن یشاء. جامعه اسلامی کمبود قدرشناسی و شکرگزاری و سپاسگزاری از خداوند دارد. چیزی که جامعه اسلامی را به فلاکت رسانده، تویی بودن جامعه اسلامی امروز از شکر واقعی خداوند. چرا به کمال نمیرسیم؟ چون شکر رو در نعمت‌ها به کمال نمیرسانیم. و خداوند نگفته با نعمت کامل میشوی، گفته با شکر نعمت کامل میشوی. کمال در شکر نعمت هست، توانمندی در شکر نعمت هست. نعمت به اوج رسیده، اونقدر نعمت متنوع و مختلف و رنگارنگه، اونقدر نعمت
اینقدر زیاده که حتی حسابی ندارد به یکی از نشانه‌های آخر زمان هست که هر چی معادن در زمین هست خودش رو میکنه. اما مشکل آخر الزمان کمبود شکر هست، ناسپاسی و کفران و پایمال کردن نعمت و اسراف نعمت و به هدر دادن نعمت به اوج رسیده و من دوست دارم که خداوند برکت نازل میکند، ما شکر نمی کنیم، همش به اسراف میگذرانیم، به ریخت و پاش میگذرانیم، چشم همچشمی ما را کور کرده، کسب شخصیت میکنیم از اسراف کردن، دلخرج کردن و هدر دادن نعمت. هویت برای خودمون پیدا میکنیم، این بی‌هویتی است. امروز در این سالن بسیار مبارک، در این شهر بسیار مبارک، در این جمع بسیار مبارک، نمونه از شکرگزاری خیرین مخلص و ربانی هست که طوق بندگی را از گردن در نیاوردن و مال را عامل فخر فروشی در دنیا بر خلق خدا قلمداد نکردن. مال که این نعمت ارزشمند برای به نمایش گذاشتن طهارت و عفت خرج کردن و انفاق کردن. این خیرین چقدر بزرگوارن و چقدر محسوس و موفقن به توفیق خداوند که با همین مالی که می شود جامعه رو بی عفت کرد، جامعه رو به هرج و مرج کشان، جامعه رو به بی عفتی و بی ناموسی و به شراب و زنا و عیاشی تبدیل کرد و جامعه رو دچار اعتیاد و ایدز کرد. با همین مال آمده‌اند جوانایی که اگر دستشون نگیرند شاید نه از روی اراده خودشون، از روی مجبوری به فساد و تباهی کشانده بشوند. اینها می آیند با انفاق جزئی از مالشان عفت را برای 30 جوان ارزشمند که هر جوانی یک سرمایه‌ای است برای امت اسلامی، با این مالشان عفت تقدیمشان میکنند و شرم و حیا و عفتشون رو حفظ میکنند. انجمن خیریه اهل سنت خمیری، برادرانی و خواهران مبارکی که نیت خیر شما و خدا ترسی شما و شعور انسان دوستی و مسلمان دوستی شما را وادار کرده که انجمن پرخیر و برکتی را به ثبت برسانید در این مملکت پرخیر و برکت، جمهوری اسلامی، و اینطوری بیاد تو صحنه و اینطوری کارهای فرهنگی را به نمایش بگذارید و تعیینی از جانب الله رب العزت و جلال بگیرید. فرشتگان خداوند این محبت را محاصره کردند، فرشتگان خداوند تظاهر کردند، استحاق وجود آوردن بر این مجتمع و هر کدوم میخواهد بنویسد. چه بنویسد؟ از اعضای انجمن بنویسد، از خیرین محترم بنویسد، از مسئولین بنویسد، از خواهرها و برادرها بنویسد، از گروه سرود بنویسد، از این بچه های کوچیک معصوم بیگناه بنویسد، از کدوم یکی بنویسد؟ امشب چه گزارشی را میخواهد تقدیم رب العالمین کند؟ اگر ما بخواهیم، اگر ما اراده بکنیم، اگر ما نیت خیر بکنیم، دروازه های کارهای خیر به روی ما باز می شود. من به همه شما تبریک میگویم. انجمن بدون حمایت مردم و خیرین و مسئولین و علمایی که منبر در اختیارشونه نمیتواند انجمنی پایدار باشد. نقش خواهرها چقدر در این جلسه و در این حرکت زیبا و خداپسندانه و انسان دوستانه چقدر واضح و آشکار است. مگر میشود بدون خواهر و بدون مادر و بدون
جامعه مدنی موفق بشه.